ای بابا چرا گوشی تو جواب نمیدی آخه؟ خالد از کی دارم به حمیده زنگ میزنم گوشیشو جواب نمیده. پدر شما الکی به خاله زنگ میزنی نگرانش میکنی. یه تب ساده است دارو میدم خوب میشه دیگه. آخه پسرم این یه تب معمولی نیست. آخه ببین این دختر چه تب شدیدی داره. چشمایی من نمیتونن اشتباه کنن. من خودم باهاتون حرف زدم. شما داشتی تو آشپزخونه ادویه میسابیدی. بگو دیگه خاله. آخه چی میگی عزیزم؟ عقلت سر جاشه. من آخه برای چی باید اون وقت شب تو آشپزخونه باشم؟ بابا اینجا چه خبره؟ منم نمیفهمم اینجا چه خبره. من نمیتونم قبول کنم. خیلی خوب یادمه شما بهم گفتی ادویه ها رو بسابم، بعدش رفتین از تو کابینت که ادویه بیارین. خاله همین بود. ماریا مگه ماریا آروم باش، همه چی خوبه. هیچی نشده. آروم باش، چیزی نشده. تو چشای من نگاه کن ببین. من خودم خاله رو تو چشام نگاه کن. آروم باش. ولی من خودم. هیچی نمیشه، هیچی نیست. دارو آره دارو. آخه خودم دارو باشه بیا دارو خورده باید استراحت کنه. بیا بریم. من دروغ نمیگم. من خوبم. نمیدونم چم شده بود. فقط ترسیده بودم. مگه ترس باعث تب میشه؟ چی؟ نه هیچ مشکلی نیست. تو فقط آروم باش، استراحت کن. استراحت. نمیدونم. آخه هیچ کس قبول نمیکنه. مگه من دروغ میگم آخه؟ میدونم. من قبول میکنم. قبول. استراحت کن. باشه آفرین. خوبه. نمیدونم چرا هیچ کس قبول نمیکنه. من خودم خاله شیده رو دیدم. خودش بود. ادویه میسابید. گفتم بده به من. رفت بازم بیاره. بعد رفت. خاله اومد. همون خاله بود. آواز ہے نا کھل سکے وہ راز ہے